4 سال پیش این گوشی رو گرفتم و الان وقت بررسیشه. اینجا هستیم در خدمت شما با ردمی نوت 11 پرو پلاس 5G که تا بخوایم اسمش هم بگیم نصف ویدیو رفته و قرار امروز بررسیش کنیم. به طور کلی میخوام این ویدیو رو به 2 بخش تقسیم کنم. توی بخش نرم افزارش رو بررسی کنیم و تو بخش دومم بریم سراغ سخت افزارش. حالا چرا اول نرم افزارش رو بررسی میکنم؟ چون نرم افزار گوشی شیائومی تقریبا یکیه دیگه، همشون یه نرم افزار رو دارن. البته خب یه خورده آپدیت میده، تغییر میکنه، ولی خب به طور کلی یه نرم افزار رو دارن. به خاطر همین اول ترجیح دادم با نرم افزار شروع کنم. خب میریم سراغ قسمت اول این بررسی. زیاد به خود گوشی احتیاجی نداریم توی این قسمت، بیشتر تجربه مهمه. اینکه بعضیا فکر میکنن اندروید هنگ میکنه، خصوصا کسایی که از آیفون استفاده میکنن و میخوان سویچ کنن رو اندروید، حالا بر دلیلی فکر میکنن اندروید هنگ میکنه. بعد بگم حداقل این گوشی که من داشتم، حداقل شیائومی هنگ نکرده، ولی به این معنی نیست که باگ هم نداشته باشه. پس هنگو زیاد نمیشه گفت هنگ کرده، چون اصلا من ندیدم هنگ کنه. ولی بریم سراغ بخش دوم یا همون باگ ها. در واقع یکی از بزرگترین مشکلات همین گوشی‌های شیائومی نرم افزارشونه. سخت افزارشون خیلی قشنگتر و ترتمیزتر از نرم افزارشونه. نرم افزارشون مشکلات زیاد داره. یکی از مشکلاتی که میخوام راجع بهش صحبت کنم اینه. اون اوایل که من گوشی خریده بودم، فکر می‌کنم 1 سال نگذشته بود هنوز ازش، دیدم میکروفونش خراب شد، کار نمیکنه. گفتم مگه میشه آخه گوشی و میکروفونش خراب شه؟ گفتم حالا کار مختلفی کردم و کوبوندم زمین و زدم این ور اون ور که ببینم درست میشه یا نه. بعد گفتم بذار ریستش هم کنم. ریست کردم، دیدم میکروفون درست شد. بعد فهمیدم مشکل اصلا نرم افزاری بوده. خود میکروفون سخت افزارش سالم بود، کامل اوکی بود، ولی نرم افزاری مشکل داشت، یعنی اصلا کار نمیکرد، انگار قطع بود. ولی بعد اینکه ریست شد کاملا درست شد و نرمال کار کرد. این مشکل یه بارم پیش نیفتاد، 2-3 بار این اتفاق افتاد و درست شد. این تنها مشکل نیست که داخل نرم افزارش میبینید، مشکلات دیگه هم داره، جلوتر بهشون میپردازم. حالا شاید تو زمینه باگ ها نباشن، ولی مشکلات زیاد. یه مسئله هم که هست اینه که شاید شما بگید من 10 ساله گوشی شیائومی استفاده کردم اصلا باگ ندیدم. ممکنه توی روزم 3-4 تا باگ ببینید، یعنی بیشتر شانسیه. بعضی موقع یه عالم باگ میخورد. میگم من اون سال اول میکروفون اینجوری شد، ولی الان چند وقتی که اصلا میکروفون مشکل رو نخورده. بعضی وقتا باگ میشه، بعضی وقتا خیلی هم عادی و سالم و قوی به کارش ادامه میده. میخوام برم سراغ مسئله بعدی. شما وقتی گوشی رو میخرید انتظار دارید تمام مالکیت گوشی مال شما باشه، اما شیائومی مشکل ریزی داره. چه مشکلی؟ حالا شاید برای بعضی مهم نباشه، ولی برای من مهم بود. مثلا تو بعضی نرم افزارا که میرید، خصوصا فایل منیجر، دیگه از فایل منیجر پایه‌تر داریم. داخل فایل منیجر که میرید یهو میبینید تبلیغ بهتون نمایش داد. آخه مگه میشه یه گوشی رو بخری یا تبلیغ بهت نمایش بده؟ یا مثلا توی موزیکش هم میری همین. حالا من اپ موزیک رو عوض کردم، یه اپ دیگه استفاده میکنم، ولی میری داخل اون اپ موزیکی که رو خود گوشی فابریک نصبه، یا تبلیغ بهتون نمایش میده. یا مثلا میری داخل فایل منیجر بهتون تبلیغ نمایش میده. اینترنتش هم نمیشه قطع کرد. من سعی کردم اینترنت فایل منیجر رو قطع کنم که دیگه دسترسی به اینترنت نداشته باشه که بخواد تبلیغ نشون بده، اما نمیشه. اینترنتش رو نمیتونید قطع کنید و اجباراً تبلیغ میبینید، خصوصا وقتی که VPN میزنید. اون بیشتر هم میشه، یعنی میری داخل فایل منیجر تپی تبلیغ نشون میده، بعد 5 ثانیه واسه تبلیغ تموم شه، انگار یه اپ رایگان گرفتی دارید ازش استفاده میکنید، در صورتی که اپ فابریک خود گوشیه. عملا نباید اینطوری باشه. این به نظرم یکی از نکات خیلی منفیش از نظر من، شاید واسه یکی مهم نباشه که این چرا باید تبلیغ نشون بده. مورد بعدی که میخوام راجع بهش صحبت کنم نبود یه سری قابلیت داخلشه. ببینید هایپر او اس تمیز طراحی شده، خصوصا این هایپر او اس که جدیده، قبلا می یو آی بوده اگه اشتباه نکنم که این گوشی هم داشت، آپدیت شد به هایپر او اس. این ترتمیز طراحی شده، اما یه سری مشکلات هنوز هم داره. من فکر می‌کردم دیگه آپدیتش کنه برطرف میشه، اما می‌بینم هنوز این مشکلاتو داره. مثل چی؟ یکی اینکه آلویز آن دیسپلی داره این گوشی، امولد، عملاً میتونه سخت افزاری پشتیبانی کنه آلویز آن دیسپلی رو. آلویز آن دیسپلی هم داره، اما اسمن داره. یعنی چی؟ در واقع 10 ثانیه روشن میمونه. توی سری از نسخه‌ها اوکیه، آلویز آن دیسپلی واقعا، اما مثلا توی این گوشی آلویز آن دیسپلی نیست. 10 ثانیه آن دیسپلیه، یعنی 10 ثانیه آلویز آن دیسپلی میاد، بعد میره، بعد یه بار بزنید رو صفحه تا دوباره بیاد. یه مشکلیه. حالا میشه با روش‌های زیر میزی برطرفش کرد، یه سری اپ‌ها بریزی که دست رسید به تنظیمات برنامه بیشترشو فعالش کنی، اما خب من خوشم اون کارا نمیاد. دوست داشتم خود دیفالت چیز باشه دیگه، آلویز آن باشه دیگه. وقتی داره اینو نکنید. الان این آلویز آن که رفت، این آلویز آنشه رو میفته. آره این آلویز آنشه، 10 ثانیه ولش کنی الان میره. میتونیم صبر کنیم تا 10 ثانیه بشه، میتونیم رفت اومد یه لحظه چون تکون خوردم دوباره برگشت. این مشکلی که من واقعا مشکل دارم دیگه، آلویز آن که نباید اینجوری باشه. یه سری قابلیت هم بود که برای من مهم بود از نظر قابلیتی و نرم افزار سخت افزار. من میتونم بگم هواوی یکی از قوی ترین گوشیاست. البته که الان دیگه با گوگل همکاری نمیکنه، خورد دوست دارش، ولی واقعا اون زمانی که همکاری میکرد فوق العاده بود. بخاطر همین یه سری قابلیت‌ها داشت که چشم منو گرفت. فکر میکنم سامسونگ هم اون قابلیت‌ها رو داشته باشه، اما روی این گوشی یا در واقع کلا هایپر او اس شیائومی نیست. مثل چی؟ یه قابلیت داشت که شما با بلوتوث گوشی وصل کردی به هدست، اسپیکر، یا اصلا وصل کردی به ضبط ماشینت، گوشیت زنگ میخوره به هر دلیلی، یا اصلا گذاشتی رو اسپیکر گوشیو،
گوشی زنگ میخوره به هر دلیلی دوست نداری روی اسپیکر باشه، رو اون بانده باشه، گوشی اینجوری می‌بردی در گوشت، اتومات سوئیچ می‌کرد روی این ایرپیس این بالا. خیلی فوق‌العاده بود این قابلیتش، من خیلی استفاده می‌کردم مخصوصا توی ماشین. وصل به بلوتوث به ضبط، گوشی زنگ می‌خوره اینجوری می‌کردی اتومات میومد روی ایرپیس. این نداره، نمیدونم چرا اینو نداره. این چیز ساده است دیگه، نرم افزاریه. تمام حسگرای لازمو داری. وقتی من گوشی میارم بالا صفحه روشن میشه، روشن حالا اگه خاموش شد میارم بالا صفحه روشن میشه، یعنی حسگر لازمو داری. چرا این قابلیت رو نمیای بذاری روش؟ این یه مشکل. تازه این یکی از قابلیتایی بود که من دوست داشتم داشته باشه و نداره. واقعا هم راحت میشد حلش کرد، اما من منتظر موندم، گفتم آپدیت میده چی اضافه میکنه، همون چیزایی که قبلا داشت فقط میاد خوشگل میکنه، هیچ آپدیت به درد بخوری نمیده. اتفاقا راجع به آپدیتاش میخوام الان صحبت کنم. پشتیبانی آپدیتی الان بعدش رو گفتم، ولی به طور کلی پشتیبانی آپدیتی خوبی داشت گوشی. منظورم چیه؟ منظورم اینه الان که 4 سال از این گوشی میگذره همچنان من دارم پچ‌های امنیتی رو دریافت میکنم، آپدیت امنیتی رو دریافت میکنم. نکته خیلی مهمیه، 4 سال از گوشی بگذره هنوز تو آپدیت امنیتی براش بدی، نکته خیلی خوبیه. ولی آپدیت او اس نمیده بهتون. یعنی من اندرویدش فکر می‌کنم 2 بار یا 3 بار آپدیت اندروید دریافت کردم و دیگه براش آپدیت اندروید نمیده، فقط آپدیت امنیتی میده. یعنی بعد همون 2-3 باری هم که آپدیت اندروید داد فقط اندروید آپدیت شد، هیچ تغییر خاصی نکرد. اومد میوآی هم کرد هایپر او اس، فقط یه ذره زارش تغییر کرد، هیچ قابلیت خاصی بهش اضافه نشد. البته فکر می‌کنم الان توی هایپر او اس 2 یا 3 اون هایپر آیلند که در واقع همون داینامیک آیلند مال آیفونه اون بهش اضافه شده. جالبه، به اندازه آیفون خوب نیست ولی خب جالبه، بعضی دوستان داشته باشن که البته اپش هم هست میتونید بریزید، ولی خب اضافه شده مثل اینکه بهش. خب این همه راجع به نرم افزارش بعد گفتیم، ولی بریم سراغ سخت افزارش ببینیم چه نکات مهم و خوبی داره. اولین چیزی که از یه گوشی شما میبینید چیه؟ وقتی گوشی رو میخرید مسلما اولین چیزی که میبینید جعبشه، بسته‌بندیشه. شیائومی خدا رو شکر تو این زمینه واقعا خوب کار کرده. منظورم چی خوب کار کرده؟ یعنی جعبه شما وا می‌کنی، علاوه بر گوشی و کاغذ که توی آیفون و سامسونگ داریم جدیداً می‌بینیم با این سیاستاشون، می‌بینید که شارژر هست، خود گوشی که هست، قابم براتون گذاشته. خود گوشی هم یه خشگیر حالا پلاستیکیه، نمیگم خیلی بد ولی همچین هم خوب نیست، راحت خشم میفته. حتی یه خشگیر ساده هم رو گوشی براتون گذاشته. به هر حال که این یه ذره میشه گفت احترام گذاشته به مخاطبش. درسته پولش رو احتمالاً میگیره، گرچه که خیلی هم گوشیاش اقتصادی ان، ولی خب شارژر رو براتون حتما میذاره، قاب گوشی هم میذاره. یعنی من هر چی گوشی گرفتم تا الان قاب گوشی داخلش بوده و یه نیمچه خشگیری هم براتون میذاره. حالا تا زمانی که بهت گلس نصب کنی یه چیزی داره تو گوشی. اما بریم سراغ ظاهر گوشی. گوشی چطور طراحی شده؟ اول من پشتش رو بهتون نشون بدم. پشت شیشه است، می‌بینید یه برقی میزنه. این رنگ گوشی هم مشکیه، یه حالت سرمه طور نشون میده، ولی آبیش هم تقریبا همین جوری، همین رنگه. صفحه پشتش خیلی خوشگله. طراحی گوشی من دوست دارم. نازکه، خیلی نازک نیست، تو سری جدیدش نازک‌تر شده. این ردمی نوت 11 الان 14 اومده، 14 اس هم اومده، فوق‌العاده نازک و خوش دسته. ولی خب اون پنل پشتیش پلاستیکه، این شیشه است. گرچه که اونم مهم نیست، قابو میندازیش اصلا معلوم نمیشه. خیلی هم گوشی قشنگه. دارم بهتون الان نشون میدم اینهاش. این 14 میبینید معلوم نیست شیشه نیست و پلاستیکه، اینقدر کیفیتش خوبه، واقعا هم نازکه، اما این شیشه است، اون پلاستیکه و خیلی قشنگه. دور گوشی رو میبینید این ورش چیز خاصی نداره. این پایینش هم که اسپیکر و شارژر رو با میکروفون رو داریم. این بالا هم که این بالا رو بعدش بیام چون چیز جالبی دارم میخوام راجع بهش صحبت کنم. این بغلم که فقط فکر می‌کنم مال سیم کارت کجا بود؟ سیم کارتش پایینه، من فکر کنم بغلش هم چیز خاصی نداره. حالا این سراغ بالاش که گفتم برام جالبه و بر شما هم احتمالاً جالب باشه، اینکه این گوشی هنوز جک معلوم اینجا جک 3.5 رو داره، جک 3.5 انسفری رو داره، حذفش نکردن. بعد می بغل ترش هم اینجاست، ببینم اگه بیفته اینجا فوکس در اون بردار دوست عزیز، لطفاً بلش کنید. اینجا سنسور اینفرارد هم داریم. چیه؟ در واقع همون مادون قرمزه که برای کنترل استفاده میشه، کنترل تلویزیون، نمیدونم اسپیله، چیزای الکتریکی دیگه که میتونید ازش استفاده کنید. شاید برای بعضی مهم نباشه ولی من ترجیح میدادم گوشیم داشته باشه. خب داره، شیائومی داره، اینفرارد رو داره، جک سونی داره و این بالا هم اسپیکر رو داریم. راجبش جلوتر میخوام صحبت کنم. مورد بعدی که میخوام راجبش صحبت کنم باتری گوشی. شیائومی از وقتی که اومد روی باتری و شارژرش خیلی مانور داد، حقم داره، واقعا عالیه. یعنی یکی از قوی ترین نقاط قوت شیائومی رو بخوام بگم باتری و شارژرش. رو دستش نیست، هم حجم باتریش به شدت بالاه، هم نگهداری شارژش خیلی خوبه. باتریش واقعا عالی عمل کرده توی 3 سال اول. برای من سال آخر یه مشکلی پیش اومده که الان بهتون نشون میدم مشکل چیه.
ولی 3 سال اول واقعا عالی عمل کرد. اگه سنگین استفاده، خیلی سنگین استفاده کنید، نیم روز، بیشتر از نیم روز جواب میده. سنگین معمولی یعنی سنگین معقول استفاده کنید، یه روز رو جواب میده. دیگه آسون بگیرید بهش و فقط در حد زنگ و پیام و اینا باشه، شاید 1.5 روز 2 روز هم بهتون جواب بده. واقعا شارژش خوبه. مورد بعدی که میخوام راجعش صحبت کنم شارژرشه. این گوشی شارژش 120 واته. شارژش هم میتونم نشون بدم، اندازه کله است. آخ من چه کارم؟ من کی هستم؟ بنده یه راننده. این شارژرش خیلی بزرگه، یعنی اندازه کفت است. قشنگ اندازه آداپتور، اگه نور بذاره قشنگ اندازه آداپتور لپتاپ، خیلی بزرگه و این 120 وات. اگه بیفته و نمیفته دیگه 120 وات شما قبول کنید. نکتهش چیه میگم 120 واته؟ بر اساس مدل گوشی این شارژر تغییر میکنه. 33 داره، 67 داره، 120 داره. فکر میکنم جدیداً بیشتر هم داده. همین 120 وات اون اوایل تو 3 سال اولی که میگم به شدت سریع شارژ میکرد، یعنی زیر 1 رو 20 دقیقه شارژ میکرد. نکته خیلی مهمیه برای گوشی. چرا؟ شاید به ظاهر براتون مهم نیاده ولی واقعا مهمه. مثلا فرض کن صبح پا شدی میخوای بری سر کار یا چک میکنی گوشی شارژ نداره. صبح که پا شدی میزنی شارژ تا لباستو بپوشی، صبحانه‌تو بخوری، کاراتو بکنی، ببینی گوشی فوله. حتی من پیش اومده موقعی که دارم لباس میپوشم دیگه میخوام برم بیرون میبینم گوشی شارژ نداره. اون موقع البته میزدم شارژ میدم 5 دقیقه بعد شده 50%. خیلی این نکته خوبی بود. اصلا لنگتون نمیذاری سر شارژ، فوق العاده است. اما نکته‌ای که از اول می‌خواستم بهتون بگم چیه؟ این بغل رو نگاه کنید، اینجا وا شده. چرا وا شده؟ چون باتری وات کرده. البته نمیشه این ازش ایراد گرفت، 4 ساله داره کار میکنه به هر حال. و طبیعیه که باتریش، خصوصا باتری تو اکثر گوشی‌ها اینجوری میشه بعد چند سال استفاده باتریش یه ذره مشکل پیدا کرد. حالا چه مشکلی پیدا کرده؟ یکی اینکه سرعت شارژش مثل اول نیست. نیم ساعت 40 دقیقه بعد بمونه که شارژ شه. بازم البته عدد خیلی بالایی نیست، نیم ساعت یا 40 دقیقه برای گوشی 5000 میلی آمپری خیلی عدد خوبیه، ولی خب مثلا اولش نیست. اول 1 رو 20 دقیقه راحت فول شارژش میکرد ولی الان نه. بعد بیشتر اون شارژ. مورد دومی که زیر 20% 10% عملاً شارژ نیست، یعنی خیلی سریع تموم میشه. خب اینم طبیعیه دیگه، عمر باتریش اومده پایین. و من نخواستم باتریشم عوض کنم چون معمولا وقتی باتری عوض میکنید ماشاءالله انقدر باتری هم خوبن گوشی رو کلا داغون میکنه. ترجیح دادم عوضش نکنم و با همین سر کنم، چون به هر حال شارژر میتونه همه جا به خود ببری، سری گوشی شارژ کنی، آنچنان هم باز لنگ نمیمونی، یعنی یه روزو جوابت میده. اگرم باز به سبک بگیرید یه روز حتی بیشتر هم میبرد. آنچنان مشکلی پیدا نکرده. ولی خب این هست. البته خب میگم چیز طبیعی هم هست، صرفا مخصوص این گوشی نیست. بدونید کلا اگه گوشی زیاد استفاده کنید مشکلات براش پیش میاد. مورد بعدی که میخوام راجعش صحبت کنم صفحه نمایش گوشیه. این صفحه امولده. شما میتونید صفحه IPS هم پیدا کنید بسته به قیمتی که میخواید برای گوشی بدید یا قیمتی که گوشی داره. در واقع شما صفحات با کیفیت متفاوتی پیدا میکنید. امولد صفحه کیفیت خیلی خوبی داره، آلویزان دیسپلی به لطف امولد بودنش داره، کیفیت تصویرش واقعا خوبه. اما به هر حال دیگه کیفیت صفحه‌ای مثل S25 و آیفون 17 مسلما نباید ازش داشته باشید، چون این گوشی اصلا تو بازی رقابتی با اونها نیست. قیمت زمین تا آسمون با اونها فرق داره. الان S25 تازه این که الان تولید نمیشه، مثلا این 14S که الان حدود 40-50 تومنه با S25 FE تازه بخوای مقایسهش کنی 3 برابر این قیمت داره. پس مسلما نباید صفحه‌هاشون رو با هم مقایسه کرد، ولی این به معنی نیست که صفحه اینا کیفیت بدی داشته باشه. اصلا لنگتون نمیذاره، فوق العاده است کیفیت تصویرش. البته میگم این امولد نسخه IPSش هست که دیگه به هر حال IPS هم خوبی خودشو داره، بدی خودش هم داره. بعد ببینید چه تایپی هستید. من خودم به شخص امولد از IPS بیشتر ترجیح میدم، چون هم IPS داشتم هم امولد رو بیشتر میپسندم. اونم به خاطر عمق رنگ مشکیش، خصوصا تو تاریکی که با گوشی کار میکنید کامل متوجه این داستان میشید. میگن IPS کیفیت رنگاش بیشتره، بهتره. امولد عمق تصویر مشکیش. من عمق تصویر مشکی رو ترجیح میدم چون اینم اونچنان اختلاف زیادی با IPS تو بقیه رنگ‌ها ایجاد نمیکنه. من امولد رو ترجیح میدم، به علاوه اینکه مصرف صفحه امولد از IPS به شدت کمتره. چون الان مثلا فرض کنید روی این حالت که میذاریمش این مشکی‌ها عملا خاموشن، برقی مصرف نمیکنن، ولی رو IPS نه، مشکی‌ها هم روشنن، اتفاقا برق بیشتری هم مصرف میکنن چون شکست نورشون متفاوته. نکته بود که بعد بهتون میگفتم. بریم سراغ دوربین. خب گفتم بدون این گوشی که 4 سال پیش ساخته شده، دوربین آنچنان خفنی نداره چون گوشی اصلا دوربین نیست و ببینید در حد روزمره کار رو میندازه. بازم این همین داستان. ببین الان مثلا این 14S رو داریم، اینو من آوردم که اینجا مدرک داشته باشم. این گوشی دوربینش فوق العاده است، واقعا دوربین خوبی داره، عکسای خفنی میندازه. اما این گوشی رو در حد استفاده روزمره اون 4 سال پیش دوربین خوبی داشته، الان دیگه قابل رقابت نیست. راستش رو بهتون بگم دوربینش آنچنان دوربین خفنی نیست. 4K میگیره ها، ولی
این فکر کنم 4K نمیگیره این 14S، ولی این 4K میگیره. ولی باز میگم آنچنان انتظار کیفیت بالا رو باز در حد آیفون و S25 نداشته باشی، چون هرچی باشه شیائومی گوشی اقتصادیه و اصلا گوشی دوربین نیست، قرار نیست رو دوربینش حساب کنید. آنچنان در حد کار روزمره راه میندازه. الان مثلا شما بخواید این گوشی ورژن جدیدش رو بگیرید، همون 14S، حتی بیشتر از روزمره هم شاید راهتون بندازه. شاید این گوشی 11 نوت 11 به درد کسی که بلاگره نخوره، اما این 14S میتونه کارش رو راه بندازه. آنچنان به هر حال اقتصادی این گوشی هم قابل رقابت میگم با S25 نیست، چون 3 برابر این تازه نسخه FH اختلاف قیمت داره، ولی دوربینش واقعا فوق العاده است. میتونه حتی برای بلاگرم کارشو خیلی خوب راه بندازه. مورد بعدی اسپیکر همونجوری که نشونتون دادم، بالاش اسپیکر داره، پایینش هم اسپیکر داره. خب یعنی چی؟ یعنی گوشی استریوه. اکثر گوشی شیائومی استریو ان، یا قابلیت خیلی خوبه. من خودم خیلی خوشم میاد، خصوصا وقتی که بدون هدست یا هندزفری دارید فیلمی چیزی میبینید، استریو بودنش خیلی جالب میکنه کارو. شما دوباره صدا رو خصوصا وقتی گوشی اینطوری میگیرید توی فیلم دیدن، صدا دو طرف میاد، عالیه، کارو در میاره. آنچنان دیگه میگم اسپیکر هم نیست، قرار نیست یه باند خفن با بیس خیلی خفن داشته باشه. بیسش تو صدای بالا خیلی بهتر میشه، تو صدای کمتر تریبل شفافیتش بیشتره که طبیعی هم هست. تو صدای کم من شفافیت بیشتر دوست دارم داشته باشم تا بیس رامو. تو صدای بالا بیسش هم قوی میشه، ولی باز در حد یک اسپیکر موبایل. فکر میکنم اسپیکرهای سامسونگ خیلی زورشون از شیائومی بیشتره از نظر قدرت صدا، ولی این شیائومی هم 11 هم 14S باز بیشتر و کارو در میارن. یعنی باز اسپیکرهای خوبی هستن. اما بریم راجع به پردازندش و توان گرافیکی صحبت کنیم. ببینید الان انقدر دیگه تکنولوژی پردازنده و کارت گرافیک و اینا پیشرفت کرده و همینطور حافظه که گوشی لنگتون تو هیچ زمینه عملا نمیذاره. یعنی کال آف دیوتی میخوای بازی کنی میاره، پابجی میخوای بازی کنی میاره، میخوای بری کپکات ادیت بزنی میاره، اینشات ادیت بزنی میاره. آنچنان دیگه نمیشه روی مبحث مانور داد. حالا اینکه با چه کیفیتی بری مثلا بازی کنی، خب اون شاید جای بحث داشته باشه، گرچه که باز میتونی رو های باش بازی کنی، یعنی مشکلی پیش نمیاره. شاید یه خورده بیشتر داغ بشه، ولی خب میتونی باش بازی کنی دیگه. به نظرم بحث پردازنده آنچنان بحث سنگینی نیست بگیم باید همچین پردازنده‌ای داشته باشه. گرچه که الان یه سری بازی کامپیوتر هم دارن واسه گوشی‌ها میارن، حالا شاید اون یه ذره بازی رو تغییر بده. در حال حاضر تمام نیازهاتون رو میتونه برطرف کنه. اصلا میگم لگ و اینا رو داخلش احساس نمی‌کنید. پردازنده‌های جفت این گوشی‌ها پردازنده خیلی روون و خوبی دارن. حافظه هم که دیگه از 256 داریم به بالا. 256 هم زیاده، اگه کارتون عکس و فیلم نیست واقعا 256 هم پر نمیشه. من نصفش رو زود پر کردم. اگه بخوام راجع به رم هم صحبت کنم، داخل این گوشی رم مجازی هم وجود داره. یعنی چی؟ یعنی که شما علاوه بر اون رم فیزیکی که دارید که حالا هر چند گیگ هست، میتونید یه رم مجازی هم باش تعریف کنید که حالا قابلیت شیائومی دیگه. مثلا میگی 3 گیگ به اون مثلا 4 گیگ حالا هر چند گیگ که دارم من اضافه کن، میاد از حافظه گوشی کم میکنه به رم اضافه میکنه. که مثلا واجب هم نیست واقعا، خود 4 گیگش هم زیاده. الان که گوشی‌ها دارن میرن سمت 8 گیگ دیگه واقعا جای بحثی براش نمیمونه، نیازی به این کار هم نیست الکی حافظه رو درگیرش کنید. حالا بریم سراغ جمع‌بندی. کلا گوشی شیائومی ارزش خرید دارن. میگم این گوشی که دیگه تولید نمیشه، 14S هنوز هست، واقعا گوشی خوبیه. تو زمانی که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم بعدن قطعا جدیدش میاد که فکر می‌کنم 15 اومده. حتی ارزش خرید دارن شیائومی‌ها. بعد بهتون میگم تو رنج قیمتی خودش اگه میخوای نگاه کنی 100% ارزش خرید داره. ببین این یه رقیبی که شیائومی دارن سری A سامسونگه. من به شخص سری A سامسونگو ترجیح نمیدم به شیائومی. شیائومی بهتره، هم از نظر کیفیت، هم از نظر خوش ساختی و خوش دستی، هم از نظر صفحه نمایش. اکثر این سری A رو که نگاه میکنی یه باگ ریزی به هر حال تو نمایششون، صفحه نمایششون میتونید پیدا کنید. اما اگه وارد داستان سری S بشیم که دیگه اون بحثش جداست، اصلا خیلی گوشی خفنیه که خب قیمتشون هم خفنه، ولی تو رنج قیمتی خودشون 100% شیائومی میتونه یه گزینه خیلی خوبی باشه. به پایان این ویدیو رسیدیم. اگه هر فردی 30 سوالی چیزی دارید حتما داخل کامنت ها بپرسید، جواب میدم. دوست داشتید لایک کنید، دوست هم داشتید سابسکرایب کنید و تا دیدار بعد بدرود.